راحتی بود، از خونه با گوشی خیلی راحت، انگار که در واقع این خانم‌ها به اجبار شوهرایی که داشتن این کارو میکردن. خب مثلا همین که خانم‌ها مراجعه میکردن دنبال نفر سوم بودن. درود دوستان، چطورید؟ خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. امروز قراره یه پرده برداری داشته باشیم از کاران‌های صیغه یابی و یک مسابقه فوق جنجالی داریم با یکی از خانم‌هایی که تو این گروه فعالیت داشته. حتما تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. سلام، خیلی خوش اومدید، دعوت ما رو پذیرفتید. اگر که امکانش هست خودتون رو معرفی کنید. سلام، مرسی که من دعوت کردید. من یلدا هستم، 26 سالمه و چندین سالی میشه که ترکیه زندگی میکنم. یلدا خانم، خیلی خوشبختم. اگر که امکانش هست به ما بگید که چند سال دقیقاً فعالیت دارید و اینکه چطور وارد این بازار شدید و آشنای شما کی بود. یعنی میخوام بدونم این ایده از کجا اومد، آیا خودتون اطلاع داشتید که چه کاری دارید انجام میدید یا نه؟ خب همونجور که میدونید توی ترکیه من پناهنده هستم. درسته. و ما به عنوان پناهنده اینجا اجازه کار نداریم. کار اینجا که همون کارهای سیاه میشه، بیشتر کارهای فیزیکی هست که خب من برای خودم مناسب نمیدونستم و به پیشنهاد یکی از دوستام که توی این حوزه فعالیت میکردن وارد این حوزه شدم. آها. و اگر که امکانش هست به ما بگید که دقیقاً در چه حوزه‌ای فعالیت داشتید و این کانال بود، سایت بود، گروه‌های واتساپ بود، به چه صورت بود؟ نمیدونم که چقدر اطلاعات داشته باشید، ولی اصولاً توی این شبکه‌های مجازی تلگرام هست و ما به عنوان جذب مشتری فعالیت میکردیم. امکانش هست به ما بگید دقیقاً توی چه مؤسساتی، یعنی به ظاهر مؤسسات در واقع فعالیت داشتید، اسمشو برای ما بگید؟ نه، این اطلاعات رو نمیتونم بگم چون خیلی پرایوت و شخصی هستش. چند سال فعالیت داشتید؟ من تقریبا با 2 تا یا 3 تا مؤسسه که همکاری کردم 2 یا 3 سالی میشد که این کار کردم. خب به من بگید که چه مزایایی داشت دقیقاً این کاری که شما برای اینها انجام بدید؟ به علاوه این که خب حقوق خوبی میدادن و سر وقت هم پرداختی داشتن، کار راحتی بود، از خونه با گوشی خیلی راحت، انگار که حالا نمیدونم، انگار که خیلی راحت از خونه کار میکردیم، حقوق به موقع و آسونی کار. خب این نحوه کار، این مدل کار از نظر شما ایرادی نداشت؟ با روحیه شما یا سازگاری داشت؟ اولش خیلی فان بود به خاطر اینکه بیشتر شبیه همون کارهایی بود که همه دخترای تینیج تا سن به بالا انجام میدن، سرکار گذاشتن آخری. سر کار گذاشتن در واقع مردم ولی خب به مرور زمان طبیعتا خسته کننده شد و یکی از دلایلی که من دیگه فعالیت نمی کنم همینه، چون دیگه واقعا نمیتونستم. خب یلدا جان، به ما بگید که شیوه کارتون دقیقاً به چه صورتی بود؟ خب من که در واقع توی اون سایت و یا مؤسسه فقط دیگه پاسخگو بودم، ولی اینجوری بودش که خب کاربرا مراجعه میکردن، حالا با توجه به گروه‌ها یا چنل‌های تلگرامی که اد میشدن حتما براشون پیش می آمد که چند بار میدیدن، انتخاب میکردن، وارد میشدن، حق معرفی یا مشاوره پرداخت میکردن و بعد از مؤسسه یا همون مشاور آیدی دختر خانم رو میگرفتن که من پاسخگو بودم. خب به من بگید که این حق معرفی دقیقاً به چه صورت بود؟ مبلغش چقدر بود؟ به چه حسابی باید مشتری واریز میکردین مبلغو؟ خب من راجع به اطلاعات پرداخت و یا نحوه پرداخت چیزی نمیدونم، یعنی به کار ما مربوط نمیشد. من فقط یه اکانت دختر دستم بود که حالا با توجه به تایید مؤسسه به اون کاربرانی که مراجعه میکردن، حالا آقا یا خانم فرقی نمیکرد، پاسخگو بودم. خانم گفتید، دقیقاً خانم ها این وسط جریانشون چی بود؟ اگه میشه به من توضیح بدید به چه دلیل مراجعه میکردن به یه سایت صیغه یابی؟ خب به نظر من که سایت صیغه یابی کلاً یه جاییه، یه مرکزیه، یه فضاییه که آدما میان خودشون رو تخلیه میکنن. خانوما چرا به ما پیام میدادن؟ به خاطر اینکه دنبال نفر سوم برای ارتباطشون با همسرشون بودن. دنبال نفر سوم یعنی چی؟
خب نمیدونم که شنیدید یا نه، ولی توی ایران ارتباط‌های تویسام یا 3 نفره خیلی زیاد هست و خانم‌ها به خاطر اینکه ازدواجشون رو نگه دارن در واقع به دنبال راضی نگه داشتن شوهراشون یا همسراشون یا دوست پسراشون. در واقع این خانم‌ها به اجبار شوهرایی که داشتن این کارو میکردن. همیشه اجبار نیست، طبیعتا خانم‌ها هم خب استفادهشون رو میکنن. جالب بود که خانم‌ها میگفتن که باید زشت‌تر از من باشی و شوهرمو فریب ندی، جذابتر نباشی. مثلا چه اتفاقی میخواست بیشتر از این بیفته که خود اون خانم اومده گفته من یه نفر سومی میخوام برای شوهرم. حالا خیلی چیز عجیبیه واقعا. البته شاید دیگه عجیب نباشه تو این دور زمونه و این چیزا خیلی رواج پیدا کرده، ولی خب این که یه زن یه خانم بخواد بیاد برای شوهرش همچین چیزی رو بخواد واقعا افتضاحه از نظر من. دیگه این جامعه واقعا معلوم نیست که به کجا کشیده میشه. بله منم همین فکر رو میکردم، ولی متاسفانه خانم‌ها اینجوری هستن. حالا توی ایران نمیدونم چقدر اطلاعات داشته باشید یا خیر، ولی قشر بایسکشوال خیلی زیاد شده که حالا وارد اون قضیه نمیشیم. ولی جالبه که همچنان قشر مذهبی دنبال یه همچین چیزایی هستن. طبیعتا وقتی قشر مذهبی همچین چیزی رو میخوان دیگه، حالا اینجا فضاش نیستش که راجع به یه همچین مسائلی صحبت کنیم، فقط کار ما بودش که من خدمتتون گفت. خب من فکر میکنم که کسایی که به سایت های صیغه یابی مراجعه میکنن یا حتی پیام میدن آدمای نرمالی طبیعتا نیستن. آدمایی هستن که فتیشای خاصی دارن یا مسائل جنسی خاصی دارن یا اعتماد به نفس ندارن یا اینکه واقعا جنس ماده دور و برشون نمیبینن. وگرنه که آدم‌های معمولی قطعاً همچین کاری رو نمی‌کنن. ما حتی مشتریایی داشتیم که میگفتن که برای بار چندمه که به یه همچین بار چندم یه نفر رفته پولشو داده یکی دیگه خورده، دوباره رفته پیش یکی باز اون پولشو خورده و اومده پیش شما تازه و همچنان منتظر بودش که یه دختر خانم میرسید. چطوری اول؟ خب یلدا جان، اگر که امکانش هست ما بگید که بعد از اون حق معرفی دقیقاً چه اتفاقی میافتاد؟ حالا اون فرد اومده حق معرفی رو پرداخت کرده و آیدی اون دختر مورد نیاز، خانم مورد نیازش رو بهش دادن و بعد از اون چه اتفاقی میافته؟ خب طبیعیه دیگه. بعدش آیدی دختر رو میگیره، دختر مؤسسه که شما باشه. من پاسخگو بودم. آها، یعنی کلا می اومدن آدما افراد مختلفی انتخاب میکردن ولی در واقع همشون شما بودین، درسته؟ بله. خب ما یه سری عکس و تصاویر و ویدیو و همه چیز از خانم‌های مختلف داشتیم که حالا یه سری ایرانی یه سری عرب با توجه به چهره و قیافه ایرانی‌ها انتخاب می‌شدن و بعد وقتی که کاربر انتخاب می‌کرد طبیعتاً عکس‌های اون شخص ارسال می‌شد، ویدیوهاش ارسال می‌شد و دیگه حالا کاربر حق صیغه رو میداد. بقیه مسائل که ممکن بود که مثلا توی انتخاب یک شخصی 700 800 یا حالا کمترینش 30 میلیون تومان هزینه کنه. خب بعد 700 800 هزار تومان؟ نه 700 میلیون 800 میلیون نه 700 میلیون تومان بابت چی دقیقاً؟ و شما خواهش میکنم به من بگو چطوری از این آدم این مبلغ رو دریافت کردید؟ از چه طریقی؟ حالا اومدیم صیغه، حق صیغه داشتید، به چه مبلغی بود؟ چه مبلغش چقدر بود حق صیغه؟ مبالغ صیغه معمولا متفاوت بود، فرق میکردش. 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه، یعنی بسته به اون تایم که حالا اون شخص میخواسته با اون خانم در واقع به قول اسلامیون محرم باشه. ولی کن بله همچین حدودی بود. اون کسی که 700 میلیون 800 میلیون پرداخت میکردش دنبال صیغه‌های طولانی مدت بود و چیزی که از خانم دریافت میکرد لوندی و عکسای نود و فیلمای نود بود. خب شما گفتید 700 800 میلیون تومان، درسته؟ بله. خب میخوام بدونم این 700 800 میلیون تومان به چه صورت گرفته میشد؟ حالا اومدیم حق معرفی پرداخت شد، اوکی،
حق صیغه خانم هم که پرداخت شد، اینا همش حالا توی اسلام هم حالا هست همچین چیزی. بعد از اون چه اتفاقی میافتاد؟ حالا میخوام بعد اونو بدونم در واقع 700-800 میلیون چطوری این فرد رو اقناع میکردید که شما این پولو بده؟ اون نمیدونم، حتما شما خودتون دوست دختر دارین دیگه. خانوما همیشه یه لوندی، یه دلبری بلدن که از آقایون پول بگیرن. خب حالا اینو ما یه کمی بیشتر ادامه میدادیم و خیلی جالبه که بیشتر این آقایون با مثلا اولین عکس نودی که ارسال میشد، دومین عکس نودی که ارسال میشد، خیلی راحت پول رو میدادن و کافی بود. یعنی یه جوری بودن این آقایون انقدر به خانوما دل بسته میشد. این آقایون در واقع نمیخواستن اون خانم مورد نظرشون رو ببینن؟ چه مدتی شما مجبور بودید که اونا رو نگه دارید؟ طبیعتاً که میخواستن خانم رو ببینن، ولی ما شیفتی کار میکردیم. یعنی ساعت کاری معمولاً از 7:30 تا 8:30 شب بود، یا حالا زودتر یا دیرتر. اون آقا رو ما پاسخگو بودیم دیگه. اون آقا هم یه چیز خیلی بامزه بهتون بگم که به نظر من بیشتر آدمای تنها و مشکل روانی میاد و مثلا 3 ماه با یه خانومی ارتباط میگیره که بدون هیچی در بله، این که فقط ازش یه عکس و صدا. یعنی حتی شما تماس تصویری هم با اینها که نمیتونستید برقرار کنید؟ خیلی واقعا جالبه دوستان عزیز. یه فرد میاد یه حق معرفی پرداخت میکنه به یه سایت، به یه گروهی، و با توجه به اون بهش یه خانمی معرفی میشه. از اون طرف با اون خانم توافق میکنه، مدت صیغه رو معین میکنه، با توجه به اون مبلغ رو واریز میکنه و حالا طبق گفته ایشون ادامه ماجرا و پرداختی های خیلی زیاد از سمت آقایون. بعد شغل شما رده سنی خاصی هم داشت؟ من فکر نمی‌کنم رده سنی خاصی داشته باشیم، ولی بله، من فکر می‌کنم آقایون از زمانی که هورموناشون کار کنه معمولا این کارو میکنن. یعنی خب یه پسر الان 16 ساله 16 سالگی هم ممکنه 16 ساله. بیشترین سنی هم که داشتیم تقریبا نزدیک به 80 سال بود که یه آقایی بودش که حالا من خیلی باز بگم توی یه روستایی چقدر باز شمال ایران زندگی میکرد. بنده خدا توی روستاش مزرعه دار بودش، ولی همچنان دنبال یه دختر بسیار جوان بود. خیلی جوان. معمولاً چه رده سنی میخواست؟ خانم هایی که معمولا انتخاب میشدن از سمت آقایون رده سنی 25 22 23، یعنی قطعا زیر 30 سال بود. یعنی اینجور آقایون معمولا برای خودشون خانم های سنبالا هم در نظر نمیگیرن. بریم سراغ سوال بعدی. آیا مشتری خاصی هم داشتید شما؟ خیلی برای من جالب بودش که همه خب طبیعتا میان توی این سایت ها و درخواستشون رو میدن، ولی یکی از مشتریایی که رقم خیلی بالایی هم پول داد به مؤسسه یه دکتر معروف اصفهانی بوده. دکتر معروف؟ بله. کی بودن ایشون؟ حالا ما جزئیات مشتری رو نمیگیم، ولی برای من جالب بودش که ایشون با اینکه تحصیل کرده بود ولی چه مقدار پولی از 300 میلیون تومان؟ نه جالبه واقعا. شخص دیگه‌ای که مراجعه کرده بودن یه آقای روحانی بودن. ببخشید من میخواستم بدونم این 300 میلیون توی چه مدتی پرداخت کرد؟ توی 3 ماه. 3 ماه؟ یعنی ما این فرد رو نگه داشتید و 300 میلیون تومان از ایشون پول گرفتی، درسته؟ بله. و یه آقای روحانی بودن که خودشون دیگه حالا روحانی ها یا همون آخوندا معمولا میدونن که مسائل شرعی صیغه چیه، ولی باز همچنان ایشون نزدیک به 75 میلیون پول دادن. خب الان گفتید آخوندها و روحانیونی که میدونن شرایط صیغه چیه، خب این افراد دقیقاً چجوری راضی میکردید؟ بعد از حق صیغه خب چه حقی دیگه مثلا باید پرداخت میشد؟ من نمیدونم گفتم یا نه، ولی کلا کسایی که به همچین سایت های میان و پیام میدن و ادامه میدن آدمای معمولی نیستن. معمولا آدمای خیلی حالا عامیانش میشه حوله
و کسی که حول باشه بهش فرق نمیکنه که اسلامی باشه یا اسلامی نباشه یا نمیدونم هر چیزی. درست. دقیقاً چه حقایی داشتید توی این سایت؟ ما حقای زیادی داریم. حالا تبلیغ اسلام نباشه، اسلام خیلی برای حقوق زن مسائل در نظر گرفته، ولی خب حق مسکن، حق باروری. حق باروری یعنی چی؟ خب اگر که یک خانومی با یه آقایی در ارتباط باشه و خانوم حالا خواسته یا ناخواسته باردار بشه، حامله بشه، اون هزینهش به عهده آقاست و این حقی بودش که فکر میکنم مؤسسه میگرفتش و چیزهای دیگه خیلی زیادی بودش. مثلا شخصی که 3 ماه به مؤسسه پرداخت نمیداشت، انگار که با خانوم ندیده و خانوم که چه عرض کنم با یک صدا و چند تا عکس و فیلم ازدواج کرده بود و به همون اندازه باید هزینه میکرد. و چیزی که هنوز برای ما جای سوال هست، در واقع این افراد به چه دلیلی، یعنی شما دقیقاً چطور راضیش میکردین؟ میخوام این موضوع رو بدونم که آقا یه نفر اومده 700-800 میلیون تومان پول داده و رو چه حسابی آقا این آدم میتونه این مقدار پول رو به یه فردی بده که حتی ندیدتش؟ من فکر کنم که یک دلایلی که یه شخص میتونه انقدر هزینه کنه این بودش که به امید برگشت پولش بوده، پولی که طبیعتاً بهش بر نمیگشت و مؤسسه میگفتش که تمام این هزینه‌هایی که شما برای خانوم میکنید به حسابتون برمیگرده و اون آدم با خودش فکر میکردش که اگر که مبلغ بیشتر پرداخت کنه هم به خانوم میرسه هم به مابقی پولش. خب حالا این موضوع میگیم ما تموم شد، اون فرد 700-800 میلیون تومان پرداخت کرد، بعد از اون چه اتفاق افتاد که دیگه پرداختیاش تموم شد یا حالا شما نتونستید نگهش دارید؟ بعد اون چه جریانی پیش اومد؟ شما بلاکش میکردید اون فردو؟ نه اصلا اون شخص به این نتیجه میرسید که خیلی جالبه که همیشه با خودش فکر میکرد که اون خانم قطعا واقعی بوده و مورد سوء استفاده مؤسسه و یا ادمینای پیج قرار گرفته. یعنی اون فکر میکرده که شما واقعی ولی فقط مؤسسه‌ای که داره باش کار میکنه یعنی یه جورای کلاهبرداره. بله اکثرا اینطوری فکر میکردن و حتی به خانم پیشنهاد میدادن که من میتونم به دور از حالا این قوانین مؤسسه و یا ادمینا با شما باشم، هزینه ها رو بدم و حتی اون فرد تمایل داشت که مجددا همون هزینه رو هم پرداخت کنه ولی فقط با خانم باشه، انگار که دلش میخواست که اون امید واهی که داشته واقعی باشه. خب تا حالا پیش اومده که یه نفر بیاد بهت بگه که مثلا یلدا جان من همین مبلغ رو برای خودت هزینه میکنم، بیا با هم دیگه کلا زندگی کنیم و از این کار بیا بیرون و حالا به قولی صیغه نباش، یعنی صیغه یکی دیگه نباش، من از تو خوشم اومده و بیا کلا دیگه با هم باشیم؟ طبیعتاً که اینطوریه تا اینقدر واقعی نباشه که اون شخص هزینه نمیکنه. خیلی ها پیشنهاد میدن که هزینه های مؤسسه رو دیگه نمیخوام، برای خودشون بیا و با خود من باش، همه این هزینه ها رو چندین برابر میکنم. ولی خب مؤسسه قوانین داره. مؤسسه قوانین و شما مجبور بودید یعنی به نوعی طبق قوانین مؤسسه پیش برید و این یک در واقع پرداختی دیگر بر این شخص به وجود می آورد که باید هزینه قرارداد خانم رو به مؤسسه پرداخت بکنه. چی قرارداد خانم؟ خب هر خانومی بالاخره با مؤسسه یه قرارداد هنگفتی داره که کمترینش 100 میلیون تومنه و اون فرد دوباره مثلا اون مبلغ این 100 میلیون تومان یعنی در واقع از طرف مؤسسه به این خانم پرداخت میشه؟ چجوریه؟ مثلا یه سناریو تمام این ماجرا اینجوریه که این خانم با این مؤسسه قرارداد داره، اگر که خلاف قرارداد عمل کنه میبایست جریمه بده که اون آقا اونو تقبل میکرد و هزینه. این هزینه جریمه چقدر بود و آیا کسی بود که این هزینه رو هم حتی پرداخت بخواد بکنه؟
بله البته خیلیا بودن که دوست داشتن که با اون خانم باشن و طبیعتا به علاوه هزینه‌های دیگه‌ای که کرده بودن حالا اون 100 میلیون 200 میلیون رو هم پرداخت می‌کردن. خب مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودی و دعوت ما رو پذیرفتی و در آخر میشه بهمون بگی که دقیقاً مزایای شما چی بود، حقوق شما به چه صورت پرداخت میشد و چقدر دریافت می‌کردید در ماه، در هفته، حالا در روز، به چه صورت بود؟ بر ازای یه مشتری بود 10 تا مشتری جذب کنید به همون از اندازه مثلا شما پورسان دریافت میکنی یا این فرق نمیکرد؟ بر فرض مثال شما روزی 2 تا روزی 3 تا مشتری داشته باشید. خب اولا که میگن که حقوق و سن کسی رو ازش نپرسین. راجع به حالا مزایای ما و حقوق ما توی این سایت ها و این پیج ها اینجوری بودش که ما یه حقوق ثابت به علاوه یک حالا ما میگفتیم شیرینی، دستخوش، شاباش یا هر چیزی. خب این دقیقاً حدوداً چقدر بود؟ به لیر ترکیه بخوام بگم در ماه تقریباً 22 23 حالا 22 23 شیرینی که حالا مشتری میداد یا مثلا ادمین به ما میداد، یعنی رقم هنگفتی نبود. ما بیشتر برای اینکه امرار معاش کنیم این کار رو انجام میده. خب دوستان در نظر داشته باشید حقوق پای یک نفر در ترکیه 17,000 تاه و این 22 23 مبلغ خیلی بیشتری از اون حقوق پایه‌ای هست که یک نفر باید بره از صبح تا شب 10 ساعت توی جای مختلف از ترکیه کار کنه و کلی سختی بکشه و این مبلغ در واقع مبلغ کمی هم اونقدر نبوده، حدوداً فکر کنم میشه 600 700 دلاره و رقم خوبی بوده در واقع برای یه کاری که بشینید توی خونه و هیچ کار خاص فیزیکی هم انجام ندید. در واقع شما کلاً از این کار کشیدی بیرون خودت، چه حسی به دست داد که قبلش به دست نداده بود؟ آیا احساس خطری کردی؟ مشکلی برات پیش اومد؟ نه احساس خطر آنچنانی که نیستش، ولی چیزی که بودش هر آدم بالاخره یه شخصیت و روحیه و فکری داری که واقعا بعد از این همه مدت کار کردن آدم خسته میشه. من خودم به شخصه چون که بچه هم دارم احساس میکردم که دیگه خیلی از من فراتره یه همچین کاری که بخوام اینقدر توی یه همچین زمینه فعالیت کنم و اولش درسته که خیلی فان بودش، بعدش کار بودش، ولی در آخر فقط خستگی مغزی بود این که در روز باید جواب 10 نفر 15 نفر رو بدی، باهاشون کنار بیای، دلبری کنی و دیگه واقعا مغزی برای آدم نمیمونه. چه اتفاق افتاد که خسته شدی؟ خب خیلی پیش میادش که همه با روحیات مختلف، با علاقه های جنسی مختلف میان پیام میدن و اونجا جایی نیستش که ما بخوایم مثلا رد کنیم، نبگیم، باید همچنان با اون شخص ادامه بدیم. و حالا اگه که فرصتش باشه چند تا از مسائلی که مثلا خیلی خوبه، عالیه. خب مثلا همین که خانم‌ها مراجعه میکردن دنبال نفر سوم بودن و اینکه من قبلا هم گفتم این بودش که طرف میگفتش که درسته که همه چیز به صورت چت و نوشتاری یا مثلا وایس بودش، ولی خب درخواستای عجیبی داشتن. چی بود مثلا؟ میشه قشنگ باز برام توضیح بدید؟ مثلا اینکه خانم درخواست عجیبی داشتن، اینکه مثلا باید با شوهرم این رفتارهای خاص جنسی رو بکنی. چه رفتاری؟ خانم ها معمولا اگر که نفر سوم میخوان دنبال ارضا شدن خودشون و همسرشون با همن. خب این حتی اگر که توی چت هم باشه با روحیات من اصلا سازگاری نداشتش، ولی اونجا ما باید میپذیرفتیم و قبول میکردیم. یا اینکه مثلا بچه های 19 ساله 20 ساله، حالا من به اینو میگم توی ایران الان هر کسی با یه بیماری جنسی به خودش میگه من فتیش خاصی دارم، ولی اینا بیماری جنسیه. یه پسر 19 ساله از مشهد میگفتش که من فقط با خانم های بچه دار 35 به بالا
میخوام ارتباط داشته باشم که در حین رابطه جنسی اون بچه هم نگاه کنه. خب این کار رو هر روز سخت‌تر میکنه. یا مثلا یه آدمی بودش، یه آقایی بودش که کلاً فلج بودش، بنده خدا. بنده خدا الان اینجا شد بنده خدا، پولا رو برداشتن و بردن و خوردن و الان شد بنده خدا. در هر حالت که ما یه کاری داشتیم که بعد انجام میدادیم و حالا اون که چه مقداری اون آقا حاضر بودش هزینه بکنه به جیب ما هم نیومده. ولی چیزی که جالب بود آقا هیچ کاری نمیتونست بکنه، با مادرش زندگی میکرد، متأهل بود و ولی بازم دنبال همین علاقه های خاص جنسی بودش دیگه. حوصله سربر شده بودش برای من. بیشتر از حوصله سربری من فکر می‌کردم باید برم با یه روانشناس صحبت کنم چون دیگه از الان به بعد خودم نمیتونم به شخصی اعتماد کنم که پارتنر بگیرم. پس الان شما سینگلی درست؟ خیلی هم خوب. خب مرسی دوستان که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید و به قولی افشا سازی این گروه های صیغه یابی که در تلگرام مخصوصا فعالیت میکنن رو گوش کردید. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. منتظر ویدیوهای خیلی خفن باشید. تا دیدار بعد، بدرود.